بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان گرامی و دوستان ارجمند، این پیام ما را به دیگران رسانید تا آنها بهره‌مند شوند و شما از پاداش نیک محروم نشوید. درس امروزینه هم دوام درسی پیشینه در برای علامت‌های خورد روز قیامت که رخ دادن و رخ داده ایستاده اند تا روز قیامت. باز حدیث های دیگری هستند که در حدیث امام بخاری، امام مسلم هستند. حدیث درازه، خلاصه در معنای حدیث همین است که امانت از دلهای مردم برداشته می شود. همون خیل می شود که مردم دیگر امانت می گیرند و خیانت می کنند. دیگر مرد امین دریافت کم می شود. برای همین حدیث دراز است. از ضایع کردن امانت، خیانت امانت، همین هم از چی است؟ از امانت، خیانت امانت است که مردم دیگر امین نیستند، امانت بردار نیستند. اکثریت مردم خیانت میکنند. خلاصه اینم از علامات روز قیامت است. باز از علامات روز قیامت دهمش برداشتن علم و ظاهر شدن، پیدا شدن جهل خیلی زیاد می شود. خیلی که از علامات های خرد روز قیامت این برداشتن علم و پهن شدن جهل. چه در صحیحین بخاری مسلم از انس ابن مالک رضی الله عنه فرمودند که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میگوید: من اشراط الساعه ان یرفع العلم و یثبت الجهل. از علامات های نشانه های روز قیامت علم برداشته می شود و جهل فرا می گیرد، فاش می شود، پهن می شود. و در بخاری از شقیق فرمودند که من با همراهی عبدالله و ابی موسی بودم. فقال، گفتند پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که ای پیش روز قیامت هر آینه روزهای می شود جهل می فراید، ای پهن می شود، نشر می شود، گستری می شود و علم برداشته می شود. این لفظ بخاری است. در حدیث دیگر پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم می فرماید که از عبدالله ابن عمرو بن العاص که خیلی علم برداشته می شود میگوید که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم می فرماید: ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. هر آینه الله عز و جل علم نمیگیرد، علم نمیکشد، نمیگیرد از چی؟ از بنده هاش. خیلی بگیم که علم بگیرد مردم بی سواد مونن، نه، این معنا ندارد. معنای گرفتن علم، کشیدن علم از بنده هاش، این معنا چه داد؟ ولکن یقبض العلم بقبض العلماء. ولی قبضدن، گرفتن علم، این معنا دارد که الله عز و جل عالما را میگیرد. عالما که وفات میکنن، عالم کی نیست، جاهل نشد، پهن میشود، منتشر میشود. پس جاهلان که منتشر شدن، جهلم همه را فرا میگیرد. حتی اذا لا یبقى عالما، تا آنی که عالم نمیماند در زمین. مردم رئیس، سردار، سروری چی؟ سروران میگیرند که اون سروران جاهل هستند. فسئلوا فافتوا بغیر علم. پرسیده شدند، مردم فتوا دادند بغیر علم، یعنی بی سواد، آدم بی سواد، جاهل. وقتی میپرسنش فتوا میدهد، فتوای علم ندارد، فتوای دروغ میدهد. فضلوا و اضلوا. پس فضلوا ای گمراه شدند و اضلوا ای مردم گمراه کردند. حدیث در بخاری مسلم است. یعنی که هم مردم گمراه میکنند و هم خودشون گمراه شدند. و روز قیامت چی هستند؟ جوابگر هستند، مسئول هستند روز قیامت که مردم گمراه کردند. اخیل ملاها، اخیل طالب علمان از اهل بدعت خیلی زیادند که مردم گمراه میسازند. مردم آنها را به قرآن سنت دعوت میکنند. آنها مردم به بابام گفت، فلانی گفت، فلانی امام گفت، بسمدانی امام گفت. قرآن حدیث میگه آنها چی میگن؟ فلانی گفت و بسمدانی گفت. همین گمراه کردن مردم است. برای همین این یکی از چی است؟ از نشانه های جهل است، نشانه های روز قیامت است. باز در حدیث انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر میفرماید صلی الله علیه و سلم که در امام مسلم است: لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله. قیامت برپا نمی شود تا آنی که در زمین گفته نمی شود، در زمین نمیگویند که الله الله، ای حتی نام الله هم فراموش بکنند. میگه معنی دارد که ابن کثیر میگه در این قول است، میگه معناش که یگان کس منکر که دید منکر انکار نمیکند، سی بد انکار نمیکند، و یگان کسی که یگان منکر انجام میدهد او را دعوت نمیکند. این به همین معنا میگه گفته میشه. جهل بسیار چیزی بدی زشتی است که مردم به کفر میبرد، مردم به بدعت میبرد، مردم به شرک میبرد. دعوتگران جاهل اینا بسیار خطر هستند برای امت اسلامی. 11 خسف و قذف و مسخ. سه چیز پیش از روز قیامت سر میزنند. یکی آنها فروبری زمین، قذف ای چی؟ از آسمان سنگ میبارد، و المسخ از یک شکل به شکل دیگر میگردند، شکل آدمی به شکل
حیوان. از عایشه رضی الله عنها فرمودند که پیامبر بزرگوار میگوید یکون فی آخر هذه الامه خسف و مسخ و قذف. در آخر همین امت ای زمانی است که آخر همین امت خسف می شود، یعنی زمین فرو میبرد مردم، یا که شهر یا که قشلاق ها را یا که خانه ها را فرو میبرد. و مسخ و مردم از یک شکل به شکل دیگر میگردند، از شکلی که اصحاب السبت شکل آدمی به شکل خوگ و میمون گشتن هم خیلی. و قذف از آسمان سنگ میبارد. قلت یا رسول الله، گفتم یا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم انهلك و فینا الصالحون، آیا ما هلاک میشویم و در بین ما نکوکاران هستند؟ قال نعم اذا ظهر الخبث. پیغمبر چی گفت که بله، اگر که خبث، خبیثی، پلیدی منتشر شد، پهن شد، همه هلاک میشوند. معنای پهن شدن، منتشر شدن همین پلیدی و نجاست، این معنای که همون انسان نکوکارای هستند، آنها به نیکی دعوت نمیکنن، مردم منکر که دیدن انکار نمیکنن، من نمیکنن، از همین جهت آنها هم چی میگه هلاک میشوند. حدیث در امام ترمذی است و صحیح امام ترمذی. و حدیث دیگر از ابن مسعود رضی الله عنه پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میفرماید که پیش از روز قیامت میگه مسخ میشود و خسف میشود و قذف. خیلی شرح دادیم. حدیث در امام ماجه است و وایسری در روایت میگه که حدیث چی است؟ نادش صحیح است، مگر میگه منقطع است. ولی امام احمد میگه که این یعنی که شاهد دارد از حدیث ابو هریره در ابن حبان آمده است، و همین حدیث دیگر یعنی که تقویت میبخشدش. و خیلی که باز پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میگه انه سيكون فی امتی مسخ و قذف و هو فی زندقیه و القدریه. میگه در آخر زمان مسخ میشود، یعنی که از انسان از یک شکل به شکل دیگر تبدیل، یا که قذف از آسمان سنگ میبارد. و در چی میشود؟ همین در چی؟ در انسانای زندیق، ای کافر، و القدریه، گروهی که قدریه هستند. و در روایت امام ترمذی میگه حدیث صحیح است، حدیث در امام احمد است و در حیثمی و امام احمد و میگه مردای صحیح درست، اسنادش درست است. میگه در این امت، در امتی من خسف میشود و مسخ و قذف در اهل قدر، آنایی که میگن که الله نآفریده است عملها را انسان میکنه و الله نمیداندش، اما اهل قدر میگن. حدیث امام ترمذی است و صحیحش میگه بعضی اهل علم. خلاصه حدیث بسیار است. باز در دیگه حدیث میگه پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و آله که این مرد مسلمان گفت که یا رسول الله و متى ذلك؟ گفت کی این وقت می شود؟ قال اذا ظهرت القینات والمعازف وشربت الخمور. حدیث در امام ترمذی است. خلاصه حدیث حسن است. میگه که وقتی که پیدا شد قینات همون دخترکای رقص میکنن، رقاصه ها، و المعازف و آلات موسیقی منتشر میشوند، و هنگامی که عرق نوشیده، خمر نوشیده میشود. و در حدیث ابن ماجه از ابی مالک الاشعری روایت است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله فرمودند که لا یشربن ناس من امتی الخمر یسمونها بغیر اسمها. از امتی من مردمانی هستند که عرق می نوشند، نه که به دیگه نامها نامگذاریش میکنن. عرقش نمیگن، میگنش پیوای، میگنش کنیاک، دیگه نامها قطعی می نوشنش، وادکش میگن مثلا، لکن نوشاکیش میگن. هر گپ میزنن و هر نمود هر نامش میگذارن و به هم بهانه می نوشن عرق. در بالای سراشون میگه عرق می نوشن، در بالای سراشون آلات‌های موسیقی نواخته میشود. یخسف الله بهم الارض، الله عز وجل زمین میگه که زمین آنها را فرو میبرد. و یجعل منهم القرد والخنازیر، الله آنها را به شکل میمون و خوک میگرداند. حدیث در امام ماجه و بیهقی و حدیث دیگر شاهدها هم دارد و اسنادش میگه چی است؟ اسنادش صحیح است. خلاصه در این مسئله بسیار است حدیث‌های دیگر، یعنی که در آخر زمان همین حالتها منتشر میشوند. 12 یعنی که پهن و فرا گرفتن چی؟ زنا. از علامت‌هایی که ظاهر شده است این فاش شدن زنا و بسیار شدنش در بین مردم. زنا بسیار افزایش زیاد شده است. خیلی در صحیحین است، بخاری مسلم از انس رضی الله عنه روایت است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میفرماید ان من اشراط الساعه، از علامت های روز قیامت، حدیث دراز است، پیامبر میگه صلی الله علیه و آله و یظهر الزنا، و زنا پیدا می شود، زنا زیاد می شود، منتشر می شود، علامت های روز قیامت. حدیث در بخاری مسلم است. و از ابی هریره رضی الله عنه در حدیث دیگر میفرماید که سیاتی علی الناس سنوات خداعات، به مردم زمان میبیاد که سالهای میبیاد که اون سالهای فریبگرند. و در اون سالها چی میشود؟ در اون سالها میگه و تشیع فیه الفاحشه، و فاحشه فرا میگیرد. فاحشه هم زنا و دیگر نمودهای فاحشه، هم زنا و هم دیگراش.
حدیث در ابن ماجه است و صحیح است. و دیگر حدیث از مالک اشعری میگوید پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که لا یکونن فی امتی اقوام یستحلون الحر والحریر، که در امت من قوم های میشوند که حلال میشمارند، یعنی که در زبان نو بسیار زنا میکنند. این استحلال عملی میشود، یعنی که بسیار وقتی که هم کار بسیار میکنن استحلال عملی میشود. و الحریر، حریر ابریشم، همینا رو میگه حلال میشمارند. و در حدیث نواس رضی الله عنه پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که حدیث در بخاری بود: و یبقى شرار الناس و یتهارجون فیها تهارج الحمر فعليهم تقوم الساعه. حدیث در امام مسلم است، میگه در پیش روز قیامت کی باقی میماند؟ بدترین از آدمان باقی میماند. چه خصلت دارند؟ میگوید که مرد با زن هم بستری میکند، زنا میکند در بین مردم، یعنی که مثل خر، مثل حیوان ها همدیگر زنا میکنند در پیش مردم، یعنی شرم و حیا میرود، در پیش مردم زنا میکنند، همه مردم آنها را تماشا میکند، مشاهده میکند. فعليهم تقوم الساعه، در محال آنها که هستند محال روز قیامت برپا می شود. در امام مسلم است. باز حدیث از ابی هریره رضی الله عنه امام ابو یعلا روایت می‌کند و حیثمی میگه که رجال باورناک هستند، صحیح میگه و پیغمبر میفرماید که والذی نفسی بیده، قسم به ذاتی که جان من در دست اوست، لا تفنى هذه الامه، همین امت میگه نیست نمیشود همین امت، حتی یقوم الرجل الى المرأه، تا آنکه یک مردی به پیش یک زنی میخیزد، فیفرشها فی الطریق، در راه لباسش میبرد قطیش خام میرود. مردم در راهی که مردم میگذرند، بهترین همون قوم ها کیست؟ میگه بهترین همون قوم ها انسانی است که به همون انسان میگه که همین زن برد پس دیوار که هیچ کس را نبیند زنا کردن اینطرح، همون بهترین آدم شو است که هم گپ میزند. و مردمای هست که دیگه این گپ نمیزنند، برای همین میگه پیغمبر چی بدترین از مردم هستند. و بهترین آنها کی است؟ همون میگه که در پس دیوار براخی در پیش مردم نکنید. تری هم میگوید. تصور کنید که برادرای گرامی همین حادثه ها شده ایستادند. همه حادثه ها را برادرای گرامی من در چشم در روسیه دیدم، در چشم قطعی در روسیه دیدم برادرای گرامی. همین در دولت‌های اسلامی هم میشود ازی و شده ایستاده هستم و میشود در آینده هم. از علامات های 13 این منتشر شدن ربا پهن میشود، ربا منتشر میشود و مردم دیگه ربا خوری میکنن. ربا خور اهمیت نمیدهد که حرام است حلال است خوردن میگیرد. که در حدیثی از ابن مسعود رضی الله عنه پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند بین یدی الساعه یظهر الربا، پیش از روز قیامت ربا منتشر می شود، ربا خوری پهن و منتشر می شود. از امام طبرانی است و امام منذری است، ترغیب و ترهیب. و امام طبرانی میگه حدیث صحیح است، خلاص حدیث صحیح است. و در صحیح از ابی هریره رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا یاتین علی الناس زمان برای مردم می آید که لا یبالی المرء بما اخذ المال، مرد میگه در فکرش نیست، اهمیت نمیدهد که همین مال از کجا گرفته است، مالی که به او پیش او میآید از کجا گرفته است، اهمیت نمیدهد. آیا از حلال است یا که از حرام، دیگر چی اهمیتی ندارد برای مهم پول یابد، از کجایی که یافت مهم پول یابد. حدیث در بخاری است. برای همین اینا ما مشاهده میکنیم، بین خود مسلمانای خود مشاهده میکنیم که برای مردم دیگر اهمیت ندارد. پول ربا است، پول حرام است، در حرام کار میکند، در گناه چی است آلوده است، در گناه همکاری میکند، برای او مهمت ندارد. دیگر مهم برای چی است؟ پول فایده کند، روز شبرد، فرزنداش از حرام خوراند، برای مهمت ندارد. دیگر باز یکی از 14مین علامتاش این است که ظاهر و هویدا شدن، منتشر شدن چی موسیقی به همه نمودش و مردم حلالش میشمارند. چه در حدیث سهل ابن سعد گفتیم در آخر زمان میشود چی گفتیم زمین فرو میبرد و آسمان سنگ میبارد و مردم از یک شکل به شکل تغییر مییابند. پس گفته میشود که کی میشود این کارها؟ پیغمبر چی میگه؟ اذا ظهرت المعازف والقینات، هنگامی که آلاتهای موسیقی و رقاصه ها پیدا میشوند. از در ابن ماجه است، طبرانی گفتیم حدیث صحیح است. خاصه ببینید که همه یک از علامات ها است در همین پیشتر هم بود و حاضر بیشتر و بیشتر زیاد شده است در زمان ما که چخیل مطربا موسیقی نوازان و چخیل رقص و بازی منتشر شدگی است، زیاد شدگی است. خلاصه صد افسوس انسان باید از این خیل کردار و رفتار باید دور جوید در همین چیها نافتد، در همین مصیبت ها. 15 نوشیدنی بسیار از عرق بسیار نوشیدن و حلال شماریدنش. خیلی پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میفرماید، میگه من اشرا از انس بن مالک، میگه من حدیث امام مسلم است، میگه از علامات های روز قیامت پس ذکر کرد از منها چرا و یشرب الخمر، و عرق نوشیده می شود. در امام مسلم است، بخاری است، عرق نوشیده می شود. بعضی از مردمانی است که عرق چی حلال میشمارند. چه در حدیث ابن ماجه از عباده ابن صامت پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میفرماید که لتستحلن طائفه من امتی الخمر باسم یسمونها ایاه، بعضی از طایفه میگه از امتی من عرق حلال میشمارد ولی عرق خمر نمیگوید و بر دیگر نام
نامش میماند و میگه این حلال است، این عرق نیست، این نامش دیگر چیز است. ابن ماجه و احمد و دیگر اماما روایت کردند. برای همین همون چیزهای حرامه بر دیگر نامها میگذارن و امنا را چی حلال میشمارند. باز 16 از علامت‌های روز قیامت این آرایش دادن مسجدها و فخر کردن به آنها، بنا ساختن مسجدها و آرایش دادن و فخر کردن به اون مسجدی که من مسجد فلانی ساختم، من مسجد بسم الله ساختم. این یک از چی است؟ این از علامت‌های روز قیامت است که امام احمد از انس رضی الله عنه پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میفرماید لا تقوم الساعه حتى يتباهى الناس في المساجد. قیامت برپا نمیشود تا آنی که مردم فخر میکنند. به چی؟ به مسجدها فخر میکنند. حدیث امام احمد است، حدیث صحیح است. و در روایت نسائی و ابن خزیمه رضی الله عنه که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میفرماید و من اشراط الساعه ان يتباهى الناس في المساجد، و از علامت های روز قیامت که مردم فخر میکنند به مسجدها، یعنی مسجدها را چی فخر میکنند. خیلی که امام بخاری میگه، انس بن مالک میگه که به مسجدها فخر میکنند، پس کسی نیست که اون مسجدها را در اون مسجدها نماز خواند مگر کم از مردم. یعنی که مردم کسی که میسازد مسجد فقط اهمیت میده برای چی؟ برای زیبایی مسجد، نه که آنانی که او را زیبا میکنند در حقیقت مسلمانایی که نماز میگذارند در او خیلی کم هستند، کم یافت هستند. و در ابن عباس چی میگه؟ میگه که مسجدها را زیبا و قشنگ و آرایش میدهند مثل که یهود و نصارا آرایش میدهد کنیسای خود را. و چه خیلی که عمر بن الخطاب رضی الله عنه درباره آرایش دادنی چی میگوید که آرایش میده مسجدها را، مسجدی که در اون آرایش داده شده است، انسان وقتی که میدارد نماز میخواند انسان مشغول میکند، فکر انسان به همون چی میبرد؟ به همون زیبایی مسجد. و از نماز هم چی؟ از نماز هم فکرش میبرد. برای همین این هم از علامت های روز قیامت است. و باز از علامت های روز قیامت 17 این کوتاه شدن وقت همین قدر کوتاه میشود که انسان یک روز مثل یک ساعت گمان میکند، یک سال مثل یک ماه، یعنی زمان کوتاه شدن میگیرد در نظر انسان. از ابی هریره رضی الله عنه فرمود که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میگوید قیامت برپا نمیشود تا آنی که وقت یا که زمان نزدیک میشود آن دیگر، یعنی انسان حس نمیکنه دیگر، زمان با او کوتاه شدن میگیرد. حدیث بخاری مسلم است. و عنه رضی الله عنه قال صلی الله علیه و آله باز میگوید در حدیث دیگر که لا تقوم الساعه حتى تقارب الزمان فتكون سنه كالشهر. قیامت برپا نمیشود حتی که وقت کوتاه میشود، نزدیک میشود، زمان نزدیک میشود. مثل چی؟ پیغمبر میگه مثل که یک سال مثل یک ماه می شود و یک ماه مثل یک هفته، یک جمعه می شود و یک جمعه مثل یک روز می شود و یک روز مثل یک ساعت می شود و یک ساعت مثل یک سوختنی یک گوگردانه هم می شود. سوختن یک گوگردانه بر این میگذرد، تیز میگذرد. حدیث امام محمد است و امام شعیب ارنوطی میگه حدیث صحیح است. و عالمان در همین نزدیک شدن زمان چند تا اقوال دارند. قول یکمش که مراد به همین یعنی کوتاه شدن یا قریب شدن زمان به هم دیگر، این میگه کم بودن برکت در وقت، کم بدن برکت در وقت. با برکت کم می شود. بعض میگن زمان وقت تیز میگذرد، خاصه اختلاف اهل علم است. باز 18 مردم بسیار گواهی دروغ میدهند و شهادت حق پنهان میکنند، گواهی نمیدهند، گواهی حق نمیدهند و گواهی باطل میدهند، شاهدی بر دروغ میدهند. در حدیث عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمودند که ان بین یدی الساعه، هر آینه میگه در پیش از روز قیامت، شهادت الزور و کتمان شهادت الحق. شهادت زور ای گواهی بر دروغ دادن بر ضد یک کس، یا که شهادت حق پنهان کردن، گواهی حق ندادن پنهان کردن. شهادت زور ای شهادت بر دروغ دادن. خیلی که الله عز و جل میگه ولا تکتموا الشهاده و ما یکتم فانه آثم قلبه. میگه شهادت گواهی را میگه پنهان نکنید، کسی که پنهان میکند نمیگه حق و ای دلش است، بیمار است، گناهگار است. باز در دیگر حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم از ابی بکر میگه رضی الله عنه الا انبئکم باکبر الکبائر، آیا من شما را آگاهی دهم به بزرگترین از گناهان، بزرگترین از گناهان. ثلاثا، 3 بار میگوید اشراک بالله، شرک به الله، و حقوق الوالدین، حق پدر مادر، و شهادت الزور، و گواهی بر دروغ دادن، او قول الزور، یا که دروغ گفتن. و کان متکئا فجلس، و تکیه کرده بود پس از تکیهش خیست و نشست. فما زال یکررها، تا هنوز میگه تکرارش میکرد. حتی قلنا لیته سکت، تا گفتیم که کاش پیغمبر خاموش میایستاد، بس میکرد گفتن. حدیث در امام مسلم و بخاری است. برای همین در همین وقتی ما بسیار پهنو شده است که مردم گواهی دروغ میدهند، دروغ میگویند، شهادت دروغ، شهادت حق، گواهی حق پنهان میکنند.
حق نمیگویند به مردم، این بسیار منتشر شده است. باز از علامت های روز قیامت، علامت های کوچک یا صغرا، فشو القلم و کثرت الکتابه، پهن شدن قلم و زیاد افزایش یافتن، زیاد شدن نوشتن، یعنی که مردم بسیار می نویسند، بسیار می نویسند، مقاله می نویسند. امید در زمان ما پهن شده است. از ابن مسعود رضی الله عنه فرمودند که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میگوید ان بین یدی ساعه ظهور القلم، پیش روز قیامت میگه پیدا شدن قلم، ای قلم نوشتن. من قلم معنای نوشتن دارد، مردم بسیار می نویسند بیهوده و هوده. حدیث در امام احمد است و امام احمد شاکر میگه صحیح است. و از علامات های روز قیامت بخیلی زیاد، بخیلی افزایش می‌یابد. خیلی که از هریره رضی الله عنه روایت از پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله می‌فرماید که یتقارب الزمان، یعنی که زمان نزدیک می‌شود به هم دیگر وقتها، و ینقص العمل، و عمل چی ناقص می‌شود، کم می‌شود، مردم عمل نمی‌کنند. و یلقى الشح، و چی و بخیلی، شح از بخیلی زیادتر است. بخیلی میگه چی پهن می‌شود، فرا می‌گیرد مردم. حدیث در امام بخاری است و ابو هریره میگوید که من اشراط الساعه ان یظهر الشح، از علامات روز قیامت میگه پیدا شدن شح، ای بخیلی. باز از علامت های خرد روز قیامت افزایش یافتن زنها و کم شدن مردان. از انس بن مالک رضی الله عنه روایت است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله می‌فرماید من اشراط الساعه، اشراط از علامات های روز قیامت، خرد روز قیامت، پس ذکر کرد از آنها تکثر النساء و یقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة قیم واحد. حدیث در بخاری است. از علامات های روز قیامت میگه و پیغمبر ذکر کرد از آنها چرا زیاد شوی و افزایش یافتن زنها و کم شدن مردها، تا آنه که برای 50 زن یک مرد راست میآید، یک مرد. از علامات های روز قیامت یعنی که مردن ناگهانی، افزایش یافتن مردن ناگهانی. از انس بودرمی رضی الله عنه روایت است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله میفرماید ان من امارات الساعه، از علامات های روز قیامت میگه یظهر موت الفجأه، از علامات های روز قیامت میگه ظاهر شدن مرگ ناگهانی، پهن شدن مرگ ناگهانی. حدیث در طبرانی است، هم در صغیرش و هم در اوسطش و حسن است. از جمله مرگ ناگهانی مثلا مثل صدمه های ماشین ها، مثل افتادن هواپیماها، غرق شدن کشتی ها، اینا همش مرگ ناگهانی به حساب می روند. باز از علامات های روز قیامت ناشناسی بین مردم خود را ناشناس می شمارد. در حدیث دراز که از امام احمد است و امام حیثم میگه صحیح است، در قسم همون حدیث همون میگه از همون شرط ها که علامات های روز قیامت میگه، پیش از روز قیامت میگه و یلقى بین الناس تناکر فلا یکاد احد یعرف احدا، بین مردم پهن میشود، فرا میگیرد. یعنی که انسان چه به ناشناسی میزند که وای نمیشناسد، که یک کس دیگر نمیشناسد. معنای چی دارد؟ معنای که بیشتر مردم اگر یک کارش که افتاد ترا میشناسد، میاد و سلام میکند و میپرسد و در جای نباشی میکابد و مییابد، جستجو میکند ترا مییابد. ولی وقتی که به تو حاجت و نیاز ندارد ترا نمیشناسد، میبیند در راه ترا گویا که ترا نمیشناسد تا ندیده است. همین هم از علامات روز قیامت است که این در ما خیلی منتشر است، حساب و کتابش نیست. بیشتر مردم میگه من خیلی است. باز از علامات های روز قیامت میگه باریدن باران و نرویدن نباتات رستنی. از انس رضی الله عنه فرمودند که پیامبر بزرگوار میگوید لا تقوم ساعه، میگه پیش روز قیامت به مردم باران میبارد، به مردم از بالا از آسمان باران میبارد، باران عمومی بسیار، ولی زمین هیچ چیز نمیریاند. حدیث در امام احمد است و امام حیثم میگه صحیح است. و از علامت های خرد روز قیامت که ظاهر شدن و دوام دارد پیدا شدن آنها این فرقه های گوناگون باطل گمراه مثل خوارج، مثل مرجئه ها و دیگران، در هر عصر آنها به هر نمود پیدا می شوند، و یکی از آنها که خوارج است. خلیق در حدیث امام بخاری و مسلم از عبدالله ابن مسعود روایت است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله فرمودند که در آخر زمان ای پیش روز قیامت قوم های پیدا می شوند، همه وقت این قوم های خوارج در وقت فرقت، در وقت پراکندگی و جدایی مسلمان ها پیدا و ظاهر می شوند. همه وقت کدام وقتی که پراکندگی شد، فرقه شد، جدایی شد بین مسلمان ها، در حال اینها ظاهر می شوند. خیلی میگه در پیغمبر بزرگوار در آخر زمان قوم های می برایند احداث و اسنان، ای بسیار جوان هستند، سفهاء الاحلام، ما کوتاه میگم عقل های سفیه، بی عقلند، گم که انسان خیرتمند و انسان چی نیستند، با اندیشه دور و دراز ندارند، دوربین نیستند، فقط پیش راه پیش چشم نگاه میکنند و مردمان را فقط تکفیر میکنند، از جمله مردمان و از جمله عالمان و از جمله دیگران را. یقرؤون القرآن لا یجاوز
تراقیهم، قرآن میخوانند ولی قرآن خواندگیشون از همین گلوشون پایان نمیرود، یعنی که به دلشون نمیرود. یقولون من قول خیر البریه، دلیل از قرآن میبیارند، قرآن ظاهرش میگیرند، تفسیر قرآن نمیگیرند. برای همین علی رضی الله عنه وقتی که ابن عباس به پیش خوارج میفرستاند میگوید به ابن عباس که ان القرآن ذو وجوه لا تجادلهم بالقرآن، میگه با قرآن با آنها مجادله نکن، بحث و مناظره نکن، ولی با چی کن؟ جادلهم بالسنه فان القرآن ذو وجوه، میگه با سنت با آنها بحث کن، مناظره کن. برای قرآن چند پهلو دارد، چند معنا دارد. برای همین میگه یقولون من قول خیر البریه، از سخن پیغمبری بزرگوار میگویند صلی الله علیه و آله: یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیه، از دین خارج میشوند خیلی کی تیر غولک میزند، همون چیزی که شکار میکند، همون شکاره یا که همون آهور نخچی را میزند و از اون طرفش میبراید، هم خیلی میگه از دین میبراید. خلاصه اینا وصفای اینا همین است که اینا همه وقتی در وقتی چی میبراید؟ در وقتی فرقه مردم، یعنی که جدا پراکنده شدن مسلمان ها، متحد نیو پراکنده شدن. وقتی که متحد میشن مسلمان ها متحد شدن، اینا نیست میشن. وقتی که پراکنده شدن هم خیلی فرقه های گمراه ظاهر و پیدا میشوند. برای پیغمبر صلی الله علیه و آله در حدیث متفق علیه بخاری مسلم میگه در ابی سعید خدری: یخرجون علی حین فرقه من الناس، در حال میبرند که چی؟ در حالی که مردم پراکنده هستند. خلاص این قصه اینو دراز است، ما با همین چی میکنیم. همه خیلی دیگر فرقه های مرجئی میبرند در زمان پیش روز قیامت که فقط آنها اولو الامر میگویند و اولو الامر هم بلند میدانند، حتی از سخن پیغمبر و سخن الله هم بالاتر میشمارند و اولو الامر میگویند. حتی بعضیشون کافرا را اولو الامر میگوید، مثل پوتین و مثل دیگرها. بعضیشون همون آن پادشاهانی که دعوای اسلام میکنن، دعوای اسلام و اسلام مبارزه برای منافق هستند، همونها را هم اولی الامر گفته خود را چی مسلمان میشمارن و دیگرها اهل بدعت و دیگرها را تکفیر میکنن. خلاصه بسیار است، علامات روز قیامت خیلی زیاد هستند و انسان باید پند گیرد. انسان باید از همین علامات ها دوری جوید. انسان باید پند، ما این سخنها را، این علامات ها را میگوییم که انسان یک پند گیرد، یک اندرز برای او شود که به دین چنگ زند، به اسلام چنگ زند، از همین علامات هایی که ما گفتیم دوری جوید. خلاصه از دعا اینه که خود ما را فراموش نکنید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.